هفته پیش تو آخر اینجا گفتی از اول اینجا مهاجر چشم. بله. نه اجازه بدید اصلا براتون بگم. ببینید الان شما تو خونه من شخصی، اسم من هست مرتضی خاتمی، زن و بچه و این، حالا که آفتابیه یه زنه، حالا آفتاب غیر آفتابه. شما تو خونه که ما میاد میرید دستشوی وضو بگیرید، همه رو پاک حساب میکنید، براتون چای میذارن، حلال حساب میکنید، میخورید، میرید بیرون. جهت این که خوب مسلمان را رعایت، بلاد اسلامی هستش، اصلا بنای ظاهری اینه که همه چی اسلامی باشه، و غیر از این که حراست داریم، میبان قوانین هست، مسلمانی هست. من با این آقایون بانگی ها سوای اون درس ها که رفتیم دادیم، اینا اصرار کردن که کلاس داشته باشیم، علاقه مندی اون کلاس رو به هم نزدن. من الان از جلسه بانگ اومدم پلو شما، این کلاس هنوز ادامه داره، علاقه مندن متدینن، حتی بازنشستم شدن میان تو فقه با هم مثل کلاس شماست. هم مردمان متدین ها مشغول همه جا دیندار، همه جا اصلا حتما همینطوره، یعنی تو این بلاد همه چی مسلمانی اسلامی، همین دیگه حتما همین بنا، غیر از این بنا بذاریم جسارت میکنیم، داریم بیدینی میکنیم، داریم تهمت میزنیم، افترا داریم میزنیم. خب اسلام دیگه، من اسلام بگه شا خودم دارم اسلام بر اللهم سلام. صفحه 60 قرآن اونجا که نوشتن ما کان لبشر، بخونید. بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين ما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. تقبل الله منا وشهادتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر، هیچ بشری حق نداره که ان یعطیه الله الکتاب و الحکم و النبوه، خدا بیاد یه بشری رو کتاب بهش بده مثل عیسی، حکم بده همین که با مردم فرمان بده دستور، نبوه اخبار رو در اختیارش قرار بده، اخبارش رو خدا، اون وقت این بیاد به مردم بگه منو بپرستید، کونو عبادلی، خدا رو ول کنید. اینجور نیستش که، آخه خداوند انتخاب کرده، برگزیده، اینا انتخاب شدن که فرشته ها میان، پیغمبر معجزه هم راشه، اصلا اینجوری نیست که بیاد خدا رو بزنه کنار بگه منو بیاد بپرست، نیست اینطور. حالا چرا این سر در زده میشه؟ بعضی بشر رو گمراه هم دیگه، حالا چکار کن؟ قرآن هم خبر داده که بعضی کافرن بعضی مؤمنن، افمن کانم مؤمنن که من فرد باش. ما انسان ها چون اختیار داریم، همه ما اختیار، جن ها میتورن، ملائک هم میتورن، مختارن، ممکنه کسی ایمان به خدا نیورده باشه، ایمان غیر از این که میدونه خدا هست، اونو که خدا هم یه کاری کرده همه میدونه، ایمان آورده باشه، ایمان به پیغمبر اینو آورده باشه، ایمان به آخرت آورده باشه، اختیار هست. خب بله، مؤمن و کافر قاطی هم دیگه، اینجوری هست. به خاطر اینکه امتحانات بناست تو دنیا بشه، خداوند تنگ هم انداخته. یه وقتی میبینید، یعنی به وقتی که همیشه همطور بوده، بزرگترین مؤمن خلقت که از اول خلقت که خدا علم داره تا آخر مثل دیگه نداره که محمد ابن عبدالله باشه، اصلا قاعدش همینه، خدا همراه کرده، همسن کرده، همبازی کرده، چه بگم، هم سفره کرده، هم تو با بدترین خلقت که از اون عذاب بدتر هم تو جهنم نداریم و از اون کافرتر و بدتر نداریم.
چون امتحانات اینطوره، این زبده ها به جون هم میفتن. کشتیگرام که میان حتی گرمی باید وزنشون فرق نکنه، چون اینا میخوان کشتی بگیرن. امتحانات اینطوره. شما برد یک کتابی در شأن آقای خمینی بنویس، وارد اطلاعاتی هم چه سیاسی و پخته ها. صدام هم کسی بود تو عراق، اونو علم و لعن در عالم. این دوتا به جون هم افتاد. اصلا این مورد بندی های خداست، خدا اینجوری میکنه. اونم کسی بود برای خودش. من میشه الان دعوای داره کنم، مردم گوش میکنم بود. اونم برای خودش زبده ای بود. اصلا همیشه این زبده ها به جون هم میفته، چون قاعده بر اینه میخواد امتحان بدن، اونم میخواد امتحان بشونه. میتونه هرستلی به معاویه نوشت، معاویه خدا تو رو به من امتحان میکنه، منو به تو امتحان میکنه. یعنی ما دو تا کشتی گیریم، هم وزن رو کشتی، تو در کفر من در ایمان. اصلا اینجوریست قاعده اینه، به هم بخوره امتحان خراب میشه. یه دونه از اونایی که صدر اسلام اگه الان اینجا بودن، تمام آخوندامون هم بیدیم میکرد. یک پخته هایی بودن عجیب غریب. نه اونا رو نمیارن اینجا، ما بیچاره مطابق خودمون میاره. نور و ظلمت همیشه یه جوریست متعادله. اون هدایت عجیب هم که مثل پیغمبر، بله همیشه یه جوری که متعادل باشه و انسان انتخاب صحیح بتونه، اون دیگه نقشه هاشو خدا میکشه. یه ابو جهل میفته به جون پیغمبر. یه ابو جهل، نه به حال شما، من شما چقدر اطلاعات قرآنی داریم، چقدر راجع به موسی و فرعون بلدیم، چقدر بیولوژی فرعون رو میدونیم. سر ابو جهل که آوردن برای پیغمبر اکرم، قسم جلاله خورد که از فرعون بدتر بودش. پیغمبر اینجوری رو عصبانیت شروع بری بپرونه، اون حقایق میگه فرعون ابو جهل بدتر بود. خبری اومد تو قیامت، فرعون به عنوان زبده شاهان ظالمه که جلوی شاهای جهنمه اول فرعون میره، امام شاهانه. یعنی اون ستمگری و تکبر و اونا یکه تو خلقه. اما ابو جهل از اون بدتر بشه. و و اینا کسایی بودن به جون هم افتادن. خب امتحاناتی ندیم. حالا این پیغمبر خب خراب میشد دیگه. حضرت موسی بنده خدا اومده، خب شما قرآن رو ببینید، 136 تا موسی تو قرآنه. چرا انقدر موسی؟ آخه موسی خیلی کار توحیدی داشته، خیلی هدایت تو کاراش هست، خیلی ارشاد به قیامت و حقایقی هست، هر چیزیش چه میدونم کرامت معجزه همه مطرح شده. این موسی اومده، حالا شما مقابلش چی فرام چه شده جلو چشماشون حدود 2 میلیون نفر تو آب غرق شدن. غرق معجزه ای، نه غرق طبیعی. این آبا که باز شد بنی اسرائیل رد بشن برن فرعون رسیدن، نمی رفتم تو آب. حالا چه شد و فرعون اول رفت بقیه اومدن، ما کلشون هم اومدن، آب هم اومد، یک دونه شون غرق نمی شدن. اینا بچه آب بودن، تو آب شنا میکردن، کس تو آب غرق میشه؟ اسب هم شنا میکردن، الاغ هم شنا میکردن، ایمان از شنا بدن. نه اونجوری نبود، اگه نه که کسی غرق نمیشد. این آبا که هم اومدش، 3 شبانه روز آب به سرعت 200 کیلومتر میپیچید به هم، بلند میکرد جنازه ها رو میکوبید به هم. عذاب اومد براشون، نه اینکه آب صاف اومد به هم. آب که مشکلی نداره که آب بیاد به هم. بعضی اینا تو دریاها گاهی میتونن طولانی زیر دریا هم شنا کنن. اینا نه، عذاب اومد، میدیدن انتم تنظرون، میفهمیدن که اینا اومد، تمامشون هم کشته شد. نه یه اسبی نجات پیدا کرد، نه یه قاطری، نه یه چیزی. خود فرعون با این همه زره و مره، خدا از آب پرتش کرد بیرون تو خشکی که جنازه‌اش الان هستش. خودش هم فرمود الیوم اینو نجی که به بدنت، بدن تو نجات میدیم تا بعد از تو ببینن تویو عبرت بگیرن. این همه معجزه دیدن، چه خاکی به سر بکنیم؟ اصلا آدم چه کار بکنه؟ سوره اعراف رو بیارید. اینا وقتی که از رود نیل رد شدن، 2 دسته شدن. یه دسته بنا بود برن سمت کنعان و اونجاها که قبلا بنی اسرائیل بودن، که یه دسته هم برگشتن تو مصر، که الان مصر معبین رفتن. صفحه 167 رو بیارید. صفحه 167 167 او بالای صفحه. و جاوزنا به بنی اسرائیل البحر، او وقتی که بنی اسرائیل رو از دریا رد کردیم، البته این نصفشون بودن، نصف برگشتن. فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، به یه قومی برخورد کردن، خارج از مملکت فرعون بود دیگه، اونجا اینا بت می‌پرستیدن، گوساله می‌پرستیدن.
دیدن گوساله ایست و طلایی و ساختن و دورش میدوند و بالا میپرند و پای میپرند و زن و نمیدونم موسیقی میخونند، چه میدونم از این کارا. حالا بنی اسرائیل که 20 سال موسی جلوشونه، فی تسع آیات بینات، این همه معجزه، چه دشمنشون اینجوری خدا بین برده، چه حالا حرف زدن اینا رو ببین. قالوا یا موسی اجعل لنا الها کما لهم آلهه، موسی بوتی درست کن ما خدا داشته باشیم بپرستیم. آدم بخواد از ناراحتی جیر و واجر کنه باشه. به کسی میگوندش که خونه میرم بعض وقتا زنه یه حرفی میزنه، میکنم پشت از دیوار برم بالا. بابا من پیغمبرم آخه، اومدم فرعون که آدم بود میگو من خدا، من باش را نیومدم، من گوساله رو من خدا کنم بپرستیم با هم. این مثل اینکه بره در منزلی که مراجع بگه بیا آقای فاحشه پیدا کن یه خورد عرق من میخوام بخورم، بده در اون چرا رفتی؟ این پیغمبر توحید به این میگن اجعل، به موسی میگن، میگن تو یه گوساله درست کن بپرستیم. خیلی ناراحتی، چرا انقدر بدن من نمیفهمن؟ میفهمن بیدینن، میفهمن مؤمن نیستن، میفهمن غرب زدن به قول شما ها. چشمشون به این لباسا خورد و بالا پایین پریدن و رقصیدن و این خوبه، این قشنگه، ما بپرستیم. قال انکم قوم تجهلون، شما به درستی که خیلی احمقی، خیلی جاهلی، خیلی احترام کرد بهشون ها. به یه همچی کسی بگن نمیفهمه خیلی احترامش میکنه، میفهم به پدر سخته است بسه نامرد. حالا ان هؤلاء متبرون هم مفتربرون ما هم فی، اینا همه چیز خراب و آلوده است، این افکار بی تردید اینها محکوم به هلاکن و باطل ما کانوا یعملون، کار اینا باطله. حضرت موسی بنده خدا رو بعد چه حرفای بیاد بزنه، چه چیزای واضحی رو بگه. قال اغیر الله ابغیکم الهن، من موسی بیام خدا رو ول کنم گوساله برای شما بیارم بپرستید و هو فضلکم علی العالمین، شما رو بر عالمین برتری داد، پیغمبر بینتون اومد، دشمنتون رو بین برده، حکومت یاموفت الان دستون افتاد، تمام ثروت فراعنه الان مال شما شد. از انجیناکم من آل فرعون، ات شما تا دیروز نه زن درست حسابی داشتی نه مالی نه هیچی، تو سرت میزدند و پسر تو سر میبریدن، جیک جرأت نداشتی بکشی، خدا نجات داد دست اینا. یسومونکم سوء العذاب، یقتلون ابناءکم، پسراتون رو میکشتن، یستحیون نساءکم، بدترین خار و خفت بود که دختران نگه میداشتن برای شهوت و کار عملگی و کنیزی و جرأت نداشتید حرف بزنید. و فی ذلکم بلاء من ربکم عظیم، این بلای به این عظیمی بوده، حالا نجات پیدا کردید بریم گوساله بپرستیم. خب خود فرعون بپرستیم، فرعون با یه آدمی بود، حالا گوساله پیچم بود. چرا انقدر اینجوری هم بود؟ ببین این انتخاب بشر نمیاد ایمان بیاره، همش رو هوای نفس و هواها. بعدها که سامریشون رفت کتاب بیاره، دیر کرد، گوساله درست کرد براشون، گوساله طلایی، و تا اومد درست کنه و قالیب گرو کنه اینا سه روز دیگه وقت بوند، چون موسی سر رفته بود 30 روز، سر 40 روز اومدش. این سه روز آخر از 600 هزار بنی اسرائیلی 588 هزار تا رو گوساله پرست کرد. بس بر اینه که بابا اینا بنی اسرائیلن، پسرها یعقوب، یعقوب پیغمبر بوده، اسرائیل پسر اسحاق، پسر ابراهیم، اینا نوه های ابراهیم هن. ابراهیم تو آتیش سوخته نشد، همه دنیا فهمیدن که این ابراهیم تو آتیش انداختن، سه شب و نه روز آتیش نسوزوند براش گلستان شد، همه فهمیدن. اینا پهلوانای توحیدن، اینا خدا پرستن. آخه پسر بنی اسرائیل که نمی اوضاع شما نگاه کن، ببین یه همچین داستانی داره میگذره، چرا اینا اونن؟ قرآن خبر داده، میفرماد اشربو فی قلوبهم العجل بکفرهم، میگه تک تکشون انقدر من خدا رو قبول نداشتن با لغت میومدن رو من، اصلا نمیخوان خدا رو، جونشون بود گوساله، جونشون اشربو فی، قلبشون پر از محبت گوساله بود. این پیغمبر خود ما از دنیا رفت، انقدر محبت ریاست و من و رئیس و فلان و اینا، لحظه علی رو کنار همون شاهی ایران و روم رو انداختند و من چی و چی و چی اشربو فی قلوبهم الکفر به اجلهم به کفرهم، فرمودن اولو به منزلت سامری و ثانی به منزلت اجل، اول اجل دومی سال. خب اینجوری بشر نمیخواد خدا بپرست،
نمیخواد مسیر مستقیم بره، ولی باباش آخوندم باشه هرچی. یه نفرم تو بغل کفر خدا رو میخواد بپرسته. دنیا اینجوره. زن فرعون تو بغل فرعون یک خداپرستی کرده که لیاقت پیغمبر اسلام تو بهش پیدا کرده. ما زن خودت چه میدونم همین پیغمبر، زن لو، زن لوط اهل عذاب شده. این انتخاب داره بشر، اینجوری نیست که اینا خودشون انتخاب کردن. انتخاب چرا اینجوری میشده؟ این حق ارسل غصب کرده بودند و سر و صدا و چه و فلان و چند روزم گذشته بود. اینا آمد ارسل تو کوچه بره، یهودی تو مدینه، یهودی تو مدینه زیاد داشت، گفتش که یا علی به تیپ هم زدید، به جون هم افتادید، شمشیر رو به هم کشیدید، هنوز پیغمبرتون آب کفنش خوش نشده بود رو به هم واسدید، حالا در ته نمیزنه. ارسلی فرمودن شما بنی اسرائیل از رود نیل رد شدید، هنوز کف پاتون خوش نشده بود، گوساله پرستیدید. ما که پیغمبر خدامون سر جاشه، پیغمبرمون سر جاشه، قرآنمون سر جاشه، سر جانشینش دعوت تو به من ده نمیزنی، خیلی خوش سابقه ای. اونم ول کردن. نه والله خب اینجوریه، بشر اینجوریه. حالا موسی داره راه میره تو مردم، روش واسطه گفت بیاید برید جنگ کنید، گفتن اذهب انت و ربک فقاتلا انا هاونا قاعد لن ندخلا. نفرین میکنه پیغمبر چیکار؟ یا باید بکشه همشون یا عصا بندازه بگه همشون رو ببر، چه کنه؟ نفرینشون کرد 40 سال تو بیابون وادی تیر. خود مردم بدن خودش اشون. حضرت موسی بنده خدا هم درسی که الان داری، کی موسی به عیسی به کسی گفت من پسر خدام؟ کی گفت ننم زن خداست؟ کی گفت خدا سه تاست؟ این حرفا اصلا مطرح نبود. تاریخ ها کاملا ضبط شده است. اون روزی که عیسی ابن مریم ننش زایدهش با اون روزی که ننه پیغمبر ما زایدهش 600 سال نمیشه. شما اگه خودکار داشته باشید 621 رو بنویسید، بنویسید نفر این کار رو بکنید، 621 زیرش 53 رو کم کنید، 53 فاصله بین تو تا زایمان این مقداره، 568. اون ننه زاید با این ننه، علتش اینه که من خودم میخوام تاریخ میلادی رو بدل به هجری کنم، منهای 621 میکنم. 621ش منتها هجریه، 53 تاش پیغمبر آمده بودش، 53 ساله بود که هجرت کرده. این فاصله دو تا زایمانه، یعنی عیسی بینش با ما حدود 6 قرنه که 500 و فلان. تاریخ ها نشون داده قرن اول میلادی نه عیسی بود و مادرش، و این همین که قرآن میگه و همون زمان بود که اون بعد اصحاب کهف اومدن بودن عیسوی شدن و اینا، هنوز خراب نشده بود دین عیسی. هنوز قرن دوم میلادی وسطاش زیاد شدن مسیحی ها، اون انحراف هم شروع شدش. یا باشه باشه عده گفتن عیسی پسر خداست، عده گفتن خود خداست، انجیل رو دست بردن توش، کتاب های متعدد اعوجاجا شروع شدش. تمام این اعوجاجا از قرن یک و نیم به بعد شروع شده که شدن 72 فرقه. او وقت این حرفا رو زدن که خدا الان تو درس ما که صفحه 60 قرآنتونه، درس امشب میگه بابا من نمیام یه عیسی رو پیغمبر کنم کتاب بدم بیاد بگه خدا رو ول کنید، ننه منو بپرستید، با من عباد من باشید. نمیکنین کار. اینا همه علوم آسمان داشتن، ربان علم من بهشون یاد دادم. به ما کنتم تعلمون الکتاب، خب تورات رو به شما یاد دادن، انجیل رو یاد دادن، حرفای آسمانی به شما یاد دادن، کی این اومدن این همچه حرف زدن که شما به عیسی نسبت میدید بنده خدا؟ حالا شما برو این 73 فرق ما مسلمان رو جمع کن اینجا، از هر کدوم غیر از ما مذهب اثنا عشری که کی پیغمبر همچه حرف زدن؟ کی گفته این کار بکن؟ کی گفته نه اولال امر جور باشه؟ کی گفته خلیفه اینطور باشه؟ شب چون من در رو مسئله ما پوشیده نیست، خیلی واضحه. خدا عقل به کار گرفته بشه. خدا این کتاب رو حفظش کرده، این کتاب یه میلیمتر جدا نشده، همه راهنمایی ها رو میکنه، عقل و فهم. خود این کتاب میفرماد ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. این جنبنده هایی که در زمین را میرن از سگ سگتر، از خوک خوکتر، این دو دست و پاها هستن، این ماها که سم و بکمند و عقل رو به کار نمیگیرن. یعنی نه گوش میکنن حرف حساب و نه دهنشون به حرف حساب زدن باز میرن، بله نه حرف حساب کجاست نمیزنن، عقلم به کار نمیگیرن. عقل رو باید به کار گره.
ای پیغمبر آمده از آسمان همه علم آورده، جانشینش باید علم رو بلد باشه. آخه من جانشین فرمانده که نمیخوام، علمش کو؟ خودم رو اعتماد حجت کرده ها. 70 بار این ابن ابوالحدید سنه 700 هجری زندگی میکرده. ابن ابوالحدید ما اولا نیست، اون زمانی که حافظ و سعدی کی بودن، ابن ابوالحدید همون وقت بوده. 70 بار عمر گفت لولا علی لهلک عمر، نه اینکه همینجوری فقنده، واقعا علی نبود همه جهدار. بابا علم پلو اینه، خوب این علم آسمان پلو اینه، همه چی پلو اینه، خوب نسبش کردن. نه هم شدن خب بخور، تو که بلند نیستی اصلا، جلو برای چی افتادی؟ کسی که چیزی نمیدونه برای چی افتادی؟ و و و و حالا امشب وقت گرفته نشه یه آیه از سوره یونس نشونتون بدم، اتفاقا تو باز کردم اومدش، صفحه 213، صفحه 213 از بالای صفحه، من از خط دوم رو میخوام براتون بگم. یه بحثی داره خدا با بت پرستا که حالا خیلی به درد همه میخوره. خط دوم صفحه 213، حل من شرکائکم، ای بت پرستایی که 360 بت دارید، برید هر کدوم بت ها رو میخواد بردارید بیارید، هر کدومشو، آیا این شرکای شما یهدی الالحق چیزی به شما یاد میده؟ حتی دو چهار تا بلده، حتی حرف درستی میزنه، هدایتی میکنه، خطی میده؟ بود که حرف نمیزنه. بهشون بگو الله یهدی للحق، خدا انبیا رو فرستاد که منم فرستاده حق، حق و خط میده، بعد یه حرف خدا میزنه. اف من یهدی الالحق حق و ام یتبع، کسی که هدایت به حق میکنه اون سزاوار دنبالش رفته بشه، اما لا یهدی الا ان یهدا، یا یه کسی که تو یادش ندن چیزی بلد نیست. بابا پیغمبر رفته همه چی علی بلده، بقیه بلد نیستن، تو چرا دنبال اون نابلده میری که تازه بعد یاد بگیره؟ خود دنبال این برو. اف من یهدی الا الحق حق و ان یتبع اما لا یهدی الا ان یهدا فما لکم کیف تحکمون. این دیگه خیلی چیزیست که نفهمیم. اینو گیر میکردن در تمام طول زمانی که ائمه بودن، در تمام این 239 سال که ائمه تو مردم بودن، گیرای حرف حساب، همه میدونستن اون امام بلده، بقیه بلدشت. امام هر کجا بلده، ننش یادش دادن، اما خدا یادش دادن ننش که سواد نداره، میدونستن مردم، نمیخواستن راه مستقیم. خب اونو بون، خب دین اون بلده، خب ببینه اون چی میگه بکن. خب اینکه بلد نیست رئیسی و فقط این آخه به دنبال خود تو خراب میشی. یه چیز خیلی واضحی که تمام جیگر آدم میسوزه اینه که هیچ ابوبکری، عمری، عثمانی، خلیفه، حتی نگفتن ما سواد دینی داریم، نمیگفتن، گفتن نداریم، همشون میگفتن نداریم. میگه نداریم چرا باشه؟ مثل که رفتی پلی یه نفر میگه آقا من دکتری بلد نیستم. خب دکتری بلد نیست نسخه شو برای چی میگیری؟ خب برو بکار، برو دکتر. خودش میگه من سواد ندارم، تو چرا گوش برفی؟ عجب بدبخت نداری. عمر رو منبر گفتش که دفعه دو برداشت پول مول میخواستم جنگ و اینا، بودجه کم بود، گفت این آره چه خط راه درآمد درست میکردم، گفتش که زنایی که از مهر سنه، مهر سنه مال از زهرار میگم 500 درهم، زنایی که از مهر سنه مهرشون بیشتر، مهر رو وقت نقد میگرفتن تمام، من به نفع بیت المال مصادره میکنم، میام میگیرم ازش. یه زنی از پشت پرده پا شد این آیه رو خوند، قیافه آیه رو ببینید بد نیست. بله یه آیه ای داریم در قرآن مال مهر زناست و خدا میفرماد اگر مهر هرچی زیادم، صفحه 81 بالای صفحه رو ببینید، زنه پا شد این آیه رو خوند، و ان اردتم استبدال زوج مکان زوج، اگه بخواید اون زن رو رها کنید زن دیگه، و قنطار و آتیتم احداهن قنطارا، قنطار میگن دست کمش پول گاوی پر طلا بشه، پوست گاوی پوستش، یعنی پول خیلی زیاد میگن میلیاردی، و یکی از اینا رو میلیاردی داده باشید، فلا تأخذو منه شیئا، حق ندارید مهرشو بگیرید، اتأخذونه بهتانا و اسما مبینا، به خدا بهتان میبندی، گناه واضح میکنه میگیری. این آیه رو خون دید خیلی بس خراب شد، اصلا حواسش به این آیه و مایه و مهر اینا نبود، دید خیلی ناجور شد، از منبر اومد با این گفت کل الناس افقه من عمر حتی المتخدرات، تمام مردم دین رو بهتر از عمر بلدن، حتی این زنا پشت پرده. اللهم صل علی محمد.